بافت این کیف ما احتیاج داریم به مکرمه. من اینو با مکرمه 3 سوزنه بافتم. قلاب متناسب با نخ که من از شماره 3 استفاده میکنم و 2 تا نشانگر، بعد آستر و حالا واسه ایستای کیف اگه میخواین خیلی خوش فرم باشه میتونید از شلاقی استفاده کنید و زیپ. فقط اینو بگم این کیف خیلی بزرگی نیستش، در این حد که مثلا یک دست کلید و گوشی توش جا بشه. اگر میخواین بزرگتر در بیاد کیفتون از مکرمه 5 سوزنه یا همون نخ پفکی استفاده کنید، کیفتون بزرگتر میشه. بعد این کیف ما الان این قسمتش که من بافتم باید 2 تا از این بافته بشه، یک قسمت وسط که وصل میشه به قسمت پشت و جلوی کیف. خب برای شروع 47 زنجیره میزنیم. 1 2. بعد از اینکه 47 زنجیره زدیم یک زنجیره اضافه تر میزنیم. اونایی که حرفه‌ای هستن که خوب میدونن همیشه بعد از اینکه به تعدادی که خواستیم زنجیره میزنیم یک زنجیره اضافه تر باید بزنیم. پس میشه 48 زنجیره. بعد شروع میکنیم روی این زنجیره هامون پای کوتاه میبافیم. برای بافت پای کوتاه طبق اون آموزش‌های قبلی که من بهتون یاد دادم میکنید بافت رو برگردونید و این نخ رو بگیرین و ببافید به این صورت. 1 2 تا انتها به همین صورت ببافید. خب من 46 تا پایه رو بافتم، پایه آخرم این نخ رو میگیرم و میبافم. نکنید بافت به این صورت میشه. بعد زنجیره دیگه لازم نیست بزنین و کار رو برگردونه، بدون زنجیره زدن کار رو برگردونه. کار به خونه اول نداشته باشید. خب از خونه دوم شروع به بافتن کنید. اولین خونه رو نکنید. الان یه نکته رو بهتون بگم که بافت فقط از نخ بیرونی بافته میشه، این نخی که سمت بیرون هست بافته میشه. اولین خونه رو ما یک پایه بست میزنیم به این صورت. حالا اینجا 9 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 9 تا پایه کوتاه رو که بافتیم دقت کنید بافت از نخ بیرونی، نکنید این نخ فقط گرفته میشه و بافته میشه. توی خونه بعدی 2 تا پایه کنار هم میزنیم. این یه بار، دوباره کنار همین خونه یک بار دیگه میبافیم. این 2 بار. حالا خونه بعدی یک پایه تک، دوباره خونه بعدی 2 تا پایه جفت، یعنی کنار هم. 1 2. خونه بعدی دوباره تک. این خونه رو که بافتین با این نشانگر علامت بذارین که مشخص بشه، چون ما از این خونه که علامت زدیم باید 18 تای دیگه ببافیم تا اینجا که با این یه خونه میشه 19. پس نکنید این کناره بافت ما هست، یعنی این قسمت ها. خب این 19 تا پایه که این وسط هست نکنید خطش مشخصه، خط بافت میفته. خب این 19 تا همیشه توی بافت ثابته، به خاطر همین یک نشانگر میذاریم که گمش نکنه. الان من یه دونه رو بافتم، 18 تای دیگه میبافم و دوباره نشانگر رو میذارم. خب من 19 تا خونه بافتم، دقیق روی 19 دوباره یه نشانگر میذارم، دوباره بافت. نکنید مثل این ور 2 تا کنار هم، یه دونه تک، 2 تا کنار هم، 9 تا تک، 9 تا پایه کوتاه ببخشید و آخری هم بس. البته خونه آخر نمیشه، یکی مونده با آخر میشه بس یا شلال، آخری بافته نمیشه. پس یک بار دیگه تکرار میکنم براتون. 2 تا پایه کنار هم، 1 2، یه دونه تک، 2 تا کنار هم، 1 2، 9 تا پایه کوتاه، 1 2 3 4
5 6 7 8 9 نکنید این خونه آخر، یعنی یکی مونده به آخر، بست یا شلال. این آخری هم که بافته نمیشه، مثل سر رجمون که یه دونه رو نبافتیم، بعد بست زدیم 9 تا پایه کوتاه، 2 تا جفت، یه تک، 2 تا جفت، 19 تا پایه کوتاه. دوباره از این سمت هم به همین صورت 2 تا جفت، یه تک، 2 تا جفت، 9 تا پایه کوتاه، یه دونه بست. خب میریم رج بعدی. برای رج بعدی اصلا لازم نیست زنجیر بزنید، کار رو برگردونیم. بدون زنجیر زدن کار رو برمیگردونیم. حالا اینجا رو دقت کنید، اولین خونهش وقت بافته نمیشه، خب چه از این سمت چه از اون سمت. پس اولین خونه رو نمی بافیم، از خونه دوم شروع به بافتن میکنیم. بعد این پایه نکنید این نخ همزمان با نخ پایینی با هم گرفته میشه و بافته میشه. مثل رج قبل اولین خونه یک بست یا شلال به این صورت. حالا اینجا تعداد پایه های ما کم میشه، رج قبل 9 تا بود، اینجا میشه 8. پس اینو دقت کنید، نکنید 2 تا نخ مشخصه، این نخ بالایی همزمان با نخ پایینی بافته میشه، این نخ بالایی همزمان با نخ پایینی بافته میشه. کل بافت به همین صورت هست، اینو دقت کنید. خب حالا 8 تا پایه کوتاه میبافم تا برسم به اون دوتایی که جفت کنار هم زده بودن. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. حالا میرسم به اون 2 تا جفتی که کنار هم داشتیم. 2 تا جفت نکنید رج قبل 2 تا پایه کنار هم بود. حالا این رج این خونه هست، خب این دوتایی هستش که جفت کنار همه. از بالا هر کدوم جدا بافته میشن، ولی از پایین داخل یک پایه مشترک بافته میشن داخل این خونه. نکنید بس یک بار دیگه میگم، این دوتا هستن جفتن، از بالا هر کدوم جدا بافته میشن، ولی از قسمت پایین داخل یک خونه مشترک بافته میشه. الان من ببافم متوجه میشه. نکنید این اولی با این پایه بافته میشه، دومی این هست که دوباره میاد از پایین با این پایه با هم مشترک بافته میشن. برای اینکه اشتباه نکنید که مثلا کدوم رج به این صورت بافته میشه، بافت رو بگیرید سمت خودتون. حالا چند رج که بافته بشه مشخص میشه. نکنید اگر بافت به این صورت باشه، یعنی این رج اول رو در نظر بگیرید، به این صورت شیاری باشه، یعنی بافت باید اضافه بشه. اون دو تایی که جفت کنار هم میزنیم بافت رو به این صورت بگیرید. معذرت میخوام، بافت به این صورت باشه یعنی 2 تا پایه جفت از قسمت پایین مشترک بافته میشن. حالا من چند بار دیگه تکرار میکنم که کامل متوجه بشین. بعد نکنید یک پایه داشتیم، یک پایه تک داشتیم، اون یه پایه تک دوباره بافته میشه، دوباره 2 پایه جفت 2 پایه جفت. نکنید این اولی هست، از پایین تو یک پایه مشترک بافته میشه، این یه دونه رو بافتم، دوباره نکنید پایه بعدی رو میگیرم، میام از پایین دوباره با این پایه میبافم. خب حالا نشانگر رو در میارم، 19 تا پایه میبافم. نکنه الان این با این بافته میشه. اولی رو که بافتین حتما نشانگر رو بذارید که گم نکنه. این یه دونه، این 2 تا ببافیم تا این قسمت، تا برسیم به این قسمت 19 تایی. نگاه کنید من دوباره از این سر قسمت هایی که جفت بود دوباره براتون توضیح میدم. یه دونه شلال، 8 تا پایه کوتاه، میرسیم به اینایی که به این قسمتی که جفت پایه بافته بودیم. نکنیم پایه اول یک بار توضیح میدم، این 2 تا پایه جفت ما از بالا هست که از پایین توی این خونه مشترک بافته میشه. نکنید این اولی رو میگیرم با خونه پایینی میبافم، این خونه دوم هست که دوباره توی همین خونه میبافمش.
این رج برگشت کار ما هست. گفتم از اینجا نشان بذاریم بر خودتون که متوجه بشین دارین رج رفت رو میبافین یا رج برگشت. این رج رفت ما هست که 2 پایه اضافه میشه، این رج برگشت ما هست که 2 پایه ما داخل خونه پایین مشترک بافته میشه. خب یه دونه تک پایه داشتیم بین اون 2 پایه جفت. این تک پایه تو رج برگشت ثابته، فقط تو رج رفت اضافه میشه. الان رج بعدی که من میخوام ببافم خونه من میشه 3 تا، یعنی اضافه میشه بهش. الان دوباره میرسم به اون 2 تایی که جفت بود. اولی رو داخل خونه پایینی میبافم، دومی رو هم داخل همین پایه میبافم. این یک کمی تکرار و تمرین میخواد، خب ولی اگه نشانگر رو این چیزا بذارین با حوصله ببافین اشتباه نمیکنه. نشانگر رو در بیارید و 19 تا پایه ببافید. وقتی اولی رو بافتید حتما نشانگر رو بذارید که اشتباه نکنید. یه دونه نکنید خونه پایه بالایی با پایه پایینی با هم بافته میشه به این صورت. میبافم تا برسم به این قسمت. نکنید 18 تا بافتم، میخوام خونه 19می رو ببافم. این نشانگر رو در میارم، 19می رو هم میبافم، دوباره نشانگرم رو میذارم که اشتباه نکنم. حالا دوباره 2 تا پایه جفت داشتیم. اولی رو با خونه پایینی میبافیم، دومی رو نکنید این میشه، دوباره با خونه پایینی مشترک بافته میشه. یه دونه پایه تک، دوباره میرسیم به اون 2 تایی که جفت بود. اولی رو میبافیم با خونه پایینی، دومی رو هم با خونه پایینی مشترک میبافیم. دوباره 8 تا پایه کوتاه و یک بست و تمام. این رشت تمام میشه. ببینید من 8 تا پایه کوتاه بافتم، آخری یک بست یا شلال به این صورت. دوباره کار رو برمیگردم بدون زنجیره زدن. الان از این سمت نکنید این خونه با این خونه اول ما هستش که بافته نمیشه. از خونه دوم شروع میکنیم به بافتن که اولین خونمونم طبق روال شلال هست، یعنی این نخ با این نخ با هم یک شلال میبافیم. حالا اینجا خونه هامون داره کم میشه دیگه، اینجا میشه 7 تا پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به اون 2 تایی که دوباره قرار جفت بافته بشن. خب من 7 تا پایه کوتاه هم رو بافتم، اینجا جفت میخوام ببافم. نکنید این خونه با این خونه با هم بافته میشه، دوباره دقیق کنار همین یکی دیگه میبافم به این صورت. حالا اینجا رج قبل یه دونه اضافه شده بود بین این پایه ها، حالا اینجا میشه 3 تا، یعنی به صورت فرد اضافه میشه. رج بعد میشه 5 تا، 2 3. الان دوباره این خونه رو 2 تا جفت کنار هم میبافم، 1 2. اگر اشتباه میکنید اینا رو بنویسید، این توضیحی که من میدم رو بنویسید بعد شروع به بافتن کنید. نشانگر رو در میاریم، 19 تا پایه میبافیم. دوباره این 19 تا پایه ثابت توی تمام رجهامون ثابته، فقط از 2 طرف کار کم و زیاد میشه. 19 تا رو ببافید. الان من 18 تا بافتم، رسیدم به 19می. نشانگر رو در میارم، 19می رو هم میبافم، دوباره نشانگرم رو میذارم.
خب دوباره گفتم این رج رفت از این قسمت من اینجا به خودم نشانه گذاشتم، این رج رفتم اضافه میشه. رج برگشت که به این صورت کار رو بگیرید اضافه نمیشه، پای مشترک بافته میشه. الان اینجا ما باید اضافه کنیم. 2 تا پایه کنار هم میبافیم، 1 2 3 تا پایه تک، 1 2 3. خب حالا دوباره 2 تا جفت، 1 2 7 تا پایه تک و در آخر هم 1 بست. الان من 7 تا رو بافتم، آخری یه دونه بست میبافم و یعنی یکی مونده به آخری بافته نمیشه. همیشه حواستون باشه چه شروع رج باشه چه انتهای رج بافته نمیشه. دوباره ناکنه رج بعد کار رو برمیگردونم. اگه میخواین اشتباه نکنید که کدوم خونه ها با هم بافته میشه، نکنید این بسته با این خونه پایینی که کاری بهش نداریم. میایم از خونه بعدی این نخ رو با این نخ میگیریم. اولی به شکل بست، حالا 6 تا پایه کوتاه تا برسیم به اون پایه هایی که اضافه کرده بودیم. الان من 6 تا پایه کوتاه رو بافتم، رسیدم به پایه های جفتم. پایه های جفت گفتم از بالا هر کدوم جدا بافته میشن، از پایین داخل این مشترک بافته میشن. نکنه این اولیه که داخل این خونه بافته میشه، اینم دومیه که از پایین دوباره تو همین خونه بافته میشه. این نکته این کیف بیشتر همین بود که حالا مثلا اشتباه نبافین. دوباره نکنید این رج برگشتمونه دیگه، پس پایه اضافه نمیشه. رج قبل 3 تا پایه تک داشتیم بین اون پایه های مشترک، پایه های جفتمون. این رج هم 3 تا، 1 2 و 3. حالا دوباره میرسیم به پایه های جفت. اولی رو میبافیم، دومی رو هم با اون خونه پایینی مشترک میبافم. دوباره میرسیم به اون 19 تا. این نشانگر رو در میاریم. 19 تا گفتم ثابته دیگه. اولی رو که بافتین نشانگر رو اضافه کنید و 19 تا رو کامل ببافین تا برسیم به این قسمت که یک بار دیگه براتون توضیح بدم. خب من 18 تا بافتم، 19 همی رو هم دوباره میبافم، بعد نشانگرم رو دوباره میذارم. حالا دوباره میرسیم به پایه های مشترک. نکنید اولی بافته میشه، دومی از قسمت بالا که میگیریم از پایین مشترک بافته میشه. دوباره 3 تا پایه تک دوباره مشترک رو به همین صورت میبافیم و 6 تا پایه تک، 1 بست و این رج هم تمام میشه. خب این باف رو تا اون جایی که در انتها، یعنی از اینجا کم میشه، 1 بست میزدیم همیشه، بعد پایه رو میبافتیم میرسیدیم به مشترک ها. تا اون قسمتی ببافید که وقتی میخوام برسیم به مشترک ها فقط 1 پایه از اینجا داشته باشید. به همین صورت این باف رو ببافید، هم این سمت، این 19 تا که گفتم ثابته، این سمت هم به همین صورت ببافید تا ادامه باف رو بهتون بگم. خب نکنید بهتون گفتم تا اون قسمتی ببافید که یه شلال بزنید، 1 دونه پایه بزنید، بعد جفتا رو بزنید. الان نکنید اولی گفتیم نمیبافیم، دومی یه دونه بست، بعد 1 دونه پایه تک. یعنی من انقدر بافتم که این پایه هم که مثلا 9 تا بود 8 7 همجور کم شد تا رسید به یه دونه. بعد دوباره 2 تا جفت کنار هم، 1 2. حالا اینجا 9 تا پایه تک تا برسم به این خونه، یعنی 1 خونه مونده به این نشانگرم که پایه 19 هم شروع میشه، جفت کنار هم ببافم. پس این پایه وسط اینجا میشه 9 تا. خب ببینید من 9 تا رو بافتم، میرسم به این خونه که مشترک جفت بافته میشه، 1
2 نشانگر رو در میارم، 19 تا پایه میبافم تا برسم به این قسمت. اینجا به همین صورت پایه اول جفت بافته میشه، 9 تا پایه تک، دوباره جفت، یک پایه تک، یک بست و تمام. خب ببینید من تا آخر بافتم. حالا از این رج به بعد الان من ببافم متوجه میشه دیگه. نکنیم ما 2 بار مشترک داشتیم یا 2 بار 2 پایه جفت کنار هم داشتیم. اینجا از این رج به بعد این اولی دیگه جفت بافته نمیشه، فقط این جفتی که کنار این نشانگرمون هست، یعنی شروع 19 پایه هست، فقط اینجا جفت بافته میشه. پس دیگه اینجا پایه های جفت نداریم. خب الان آخری رو که بافتم، این رج رو اولی رو که گفتم نمی بافیم، نکنید بافت سمت خودتون میگیره مشخصه. این اول خونه ما بافته نمیشه. از خونه دوم اولی به شکل بست که گفتم همیشه این ثابته. خب حالا پایه هامو تکی میبافم تا برسم به این پایه‌ای که یعنی این دوتا خونه که جفت کنار هم داشتم از رج قبل. پس پایه هامو میبافم، یک نکنید رسیدم به این دوتا پایه جفت. چون رج برگشت هست گفتم اضافه نمی کنیم، فقط این 2 پایه جفتمون از پایین داخل یک پایه مشترک بافته میشه. پس خونه اول رو نکنید میبافیم، خونه دوم رو هم از قسمت پایین داخل این خونه مشترک میبافیم. دوباره میرسیم به این 19 تا که 19 تا رو میبافیم، میرسیم به این سمت. اینجا به همین صورت 2 تا پایه مشترک داشتیم که از پایین 2 تا پایه جفت داشتیم که از پایین داخل یک خونه بافته میشه و باید این ور بهش ببینیم چند خونه داشتیم که اشتباه نشه این تعداد خونهایی که بافته بودیم. ناکنید این 2 تا جفت بود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، اینم که بستمون بود 12 تا. پس اینجا 2 تا مشترک رو میبافیم از قسمت پایین، 12 تا هم پایه تا اینجا. نیا کنید من 19 تا پایه رو بافتم، میرسم به این پایه های جفت. اولی رو خونه پایین میبافم، دومی رو هم با این پایین مشترک میبافم. حالا 11 تا پایه تک، آخری هم بست. الان نکنید من تعداد پایه های این قسمت تا اینجا که 19 تا هست 14 تا، این سمت هم 14 تا. همچه بشماریم که اشتباه نکنید. حالا برای رج بعد گفتیم خونه اول رو نمی بافیم، خونه دوم یه دونه بست. حالا شروع میکنیم به زدن پایه های تک تا آخرین خونه که اینجا چون رج رفتمون هست اضافه میشه، یعنی تو آخرین خونه ما 2 تا جفت کنار هم می بافیم. خب نکنه من برسیدم به این خونه که 2 تا جفت کنار هم میبافم، 1 2 این نشانگر رو در میارم، 19 تا پایه رو میبافم، دوباره میرسم به این سمت. خونه اولی 2 تا جفت کنار هم، بقیه تک پایه تا برسم به این خونه یکی مونده به آخرم که اینجا میشه شلال میزنم. این آخری هم که بافته نمیشه. دوباره رج بعد اولی بافته نمیشه، دومی شلال، دوباره پایه کوتاه میبافم که برسم به این قسمت هایی که جفت بافته بودم. چون رج برگشت ما میشه از قسمت پایین مشترک بافته میشه. کل بافته ما به همین صورت هستش. الان این نمونه بافت من شما نگاه کنید. اگه بخواید در نظر بگیرید، نکنید این خط رو در نظر بگیرید، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15 رج به این صورت که ببافید. گفتم این 19 تا وسط مشترکه. الان این قسمت رو که بافتیم تموم شد. این قسمتی که گفتم 2 بار مشترک داشتیم اضافه میشد، یه قسمت حذف میشه، فقط از این سمتی که نزدیک 19 تا پایه‌مون هست فقط جفت بافته میشه و از رج بعد مشترک بافته میشه. خب اینو به این صورت ببافید. در انتهای بافت، در این انتهای قسمت آخر، یعنی از این خونه حساب کنید. خب از اون قسمت من
پایه کوتاه بافتم دور کارمون مشخصه بشه. ولی شما باید اینجا 5 تا پایه داشته باشید. 19 تا مشترک دارید، دوباره 5 تا از این ور، یعنی آخر خونتون باید 29 تا پایه داشته باشید. وقتی به این قسمت بافت رسیدید، 29 تا خونه رو که داشته، نختون رو قطع کنید تا بهتون بگم این دور بافت رو چجوری ببافید. خب این بافت من کامل شد. خب حالا میخوایم دور تا دور بافتمون رو یه رشوه کوتاه ببافیم که کارمون تمیز بشه. از این قسمت بالا نخمون رو وصل میکنیم و شروع میکنیم داخل خونهایی که داریم پایه کوتاه میزنیم. این نخ اضافه شروع کار رو ببافید که بافتتون تمیز بشه. نکنید داخل هر خونه نکنید داخل اینجا پایه کوتاه ببافید تا بافتتون کاملا تمیز و یک دست بشه. اینو کلا ببافید تا اینجا. اینو کنید انتهایی کارم بود که نخم قطع کردم. این نخ رو همزمان با بافتم میبافم. اینجا رو هم کامل ببافید، این قسمت رو هم کامل ببافید و در اینجا نختون رو قطع کنید. به همین روشی که آموزش دادم 2 تا تکه ببافید تا بافت این کناره کیف و بند کیف رو بهتون بگم و برای اینکه کیفتون خوش فرم بشه بهتون بگم چی کار کنید. نحوه زدن آستر و در انتها هم زیپ. خب عزیزان، برای وصل کردن این قسمتی که برای زیپ بافتیم به بدنه کیفمون، نگاه کنید این میشه بیرون کیف، این میشه داخل کیف. بافت رو به همین صورت سمت خودتون باشه، یعنی داخل کیف سمت خودتون باشه و از اولین خونه به این صورت نخ رو بگیرید و از داخل این رد کنید، یعنی در اصل میشه پایه بست. دوباره یک پایه از این قسمت لبه، یک پایه هم از قسمت بدنه کیف بگیرین و بست بزنید. یکی از لبه‌ای که برای زیپ بافتیم، یک پایه. نکنید من کدوم نخ رو میگیرم، این نخ از سمت بیرون، این نخ از سمت داخل و پایه بست میزنم. تمام این پایه هایی که داریم رو به همین صورت میبافیم تا الان نکنید اینو من بافتم، این لبه‌ای که واسه زیپ بافتیم وصل بشه به بدنه کیفمون. خب برای بافت کناری کیف من 9 تا زنجیره میزنم. البته حالا بستگی داره که شما چقدر بخواید که این پهنای کیفتون بشه، ولی اگه بخواید مثل من ببافید 9 تا زنجیره کافیه که 8 تا زنجیره بافته میشه. مثل شروع بافتمون شروع میکنیم به بافتن پایه کوتاه رو رده اول به این صورت. خب رده اول پایه کوتاه رو میبافیم. از رده دوم نکنید این نخ بیرونی رو بگیرید و پایه کوتاه ببافید، یعنی این کنار کیف هم مثل شروع کیفمون بافته میشه. گندمی بیرون رو میگیریم و پایه کوتاه میبافیم تا انتها. خب به آخر که رسیدیم دیگه لازم نیست زنجیره بزنید، برمیگردین بخورید این نخ رو با این نخ بگیرید، یعنی مثل بافت بدنه هست. بافت کناره هم مثل بافت بدنه هست که 2 تا نخ بالایی و پایینی با هم بافته میشن. بخورید این با این. خب ببینید من رسیدم به آخرین خونه. آخرین خونه رو نکنید این نخ با این نخ گرفته میشه و با هم بافته میشه. دوباره رده بعد دیگه مشخصه دیگه، نکنید این با این.
لازم نیستش که زنجیر رو بزنید و کار رو برگردونید. این با این دیگه از اینجا دیگه میفته رو غلطک دیگه میبافین. فقط به این قسمت آخر رسیدیم، یک بار دیگه براتون تکرار میکنم که متوجه بشه. نکنید من رسیدم به خونه آخر، این پایه با این پایه پایینش با هم گرفته میشن و بافته میشن. به همین صورت میبافیم. الان من کنار کیفم بافته شده هست. نکنید بافت به این صورته که مثل بدن میشه. خب حالا به چه اندازه‌ای باید این رو ببافیم؟ نکنید این نمونه بافته شده رو بذارید اینجا، بعد این کناری کیف رو باید بذارید کنارش، داخل فیلم زیاد مشخص نیست. این قسمتی هستش که من این دو سر باف رو به هم وصل کردم. حالا بهتون میگم باید بیاد دقیق زیر کیف که جزء کف کیف حساب بشه. نکنید به این صورت. و این کناره که بافتیم به قسمت پشت و جلوی کیف وصل میشه به این صورت. خب بعد اینو تا اون اندازه‌ای ببافید که جزء دسته کیفتون هم حساب بشه این کناره کیف، یعنی یک بافت یک سره‌ای داریم ما. خب ببینید دوستان، شما در نظر بگیرید که من کناره رو بافتم. خب وقتی به اون اندازه دلخواهتون که رسید باید یک رج دور تا دور بافت پای کوتاه ببافید. این آخرین خونه که بافتید یه پای دیگه کنارش ببافید که چون حالت گوشه کار میشه به این صورت وقتی برمیگردیم بافتتون تمیز بشه. حالا شروع میکنید این نخایی که اینجا هست، این نخا رو اینا رو روی هر کدوم یک پایه ببافید. نکنید دوباره من رسیدم به کنج کار. این خونه میشه. توی این خونه دو تا پایه کنار هم میبافم، یعنی به این قسمت‌های گوشه کار که میرسم دو تا کنار هم میبافم که بافتم تمیز بشه. بعد روی این پایه کوتاهای رج اولی هم که داشتم روشون هم بافت میزنم. به این قسمت آخرین خونه که میرسم دو تا پایه کنار هم میزنم، شروع میکنم این سمت رو میبافم. حالا این سمت که میرسم این نخ رو میگیرم میبافم. داخل این خونه ها هر کدوم یک پایه میبافم. دوباره به این قسمت که میرسم قسمت یعنی پایان رجم میشه، دو تا کنار هم میبافم و نخم رو قطع میکنم. خب دوستان اینجا رو نگاه کنید. وقتی این کناره کیف رو بافتیم یک رج پای کوتاه دور تا دور بافتمون انجام میدیم که بافتمون تمیز بشه. بعد این دو سر بافت رو باید به هم وصل کنید. آخرین خونه ای رو که بافتید نکنید قلاب رو به این صورت از این خونه رد کنید، نخ رو بکشید و از داخل این رد کنید. حالا یه خونه از این ور یه خونه از این ور و نکنید پایه رو کامل بگیرید، یعنی دو تا نخ با هم و این دو تا نخ هم با هم و بست بزنید. نکنید وقتی میبافیم بافت به این صورت میشه و این قسمت میاد زیر کیف و دیگه مشخص نمیشه داخل بافت. خب میرسیم به قسمت آخر کار که توریزی کیف و آستردوزی کیف هست. نکنید من الان یه قسمت آستردوزی رو کامل کردم، یه قسمت هنوز کامل نیستش. برای اینکه کیفتون خوش فرم وایسه میتونید از تور مرغی یا تور پرشینه بافی استفاده کنید، میتونید از شلاقی هم استفاده کنید که حالا دیگه متناسب با این قالب کیفتون برش بزنید و بدوزید روی کیفتون. برای آستر هم به همین صورت شما باید این کیف رو که بافتین این قسمت رو بذارین روی آستر و الگوش رو در بیارین و برش بزنید. این هم قسمت به قول معروف کناری کیف هست. این قسمتی که من آستر دوختم میره زیر کیف و این قسمت که آستر دوخته نیست میشه قسمت بند کیف. خب برای اینکه آسترتون تمیز در بیاد آستر رو بذارین زیر، این کیف رو بذارین روش و با خودکار حرارتی این کیف رو یعنی الگوی کیف رو روی آستر در بیارین، بعد برشش بزنین. نگاه کنید خب داخل فیلم شاید مشخص نباشه. این الگوش رو من در آوردم، کامل قیچی میکنم، قشنگ دور تا دور کار قشنگ مرتب و تمیز قیچی میخوره. بعد به این صورت بذارین روی کیفتون و پس‌ریزیش کنید. آستر رو پس‌ریزی کنید، کوکای ریز بزنید که زیاد مشخص هم نباشه تا برسیم به دوخت زیپ و وصل کردن کناره به بدنه که دیگه میشه انتهای آموزش ما.
خب قبل از اینکه این کناره کیف رو وصل کنیم زیپمون رو میدوزیم. سر زیپ رو روی زیپ جا بندازیم، بعد از این قسمت به این صورت زیپ رو روی این قسمتی که لبه‌ای که برای زیپ بافته بودیم میتونین فیکسش کنین، یا اگه فیکس هم نکردین مشکل نداره. به همین صورتی که من میدوزم یک مقدار میکنید این زیپ از بافت فاصله داشته باشه که سر زیپ گیر نکنه به بافت. به این صورت زیپ رو میدوزیم، هم این ور هم اون ور، بعد کناره رو به بافتمون وصل میکنه. این نخهای اضافه‌ای که الان مثلا من اینجا دارم، اگه شما اینجوری هست سرش رو بسودونید بعد بچسبونید به کیفتون که اذیتتون نکنه. خب نکنید این سمت رو من زیپ رو دوختم، بعد این سمت رو میدوزم. دوباره لبه زیپ با لبه بافتی که بافتیم میذاریم روی هم و از داخل کوکای ریز میزنیم. خب نکنید وقتی که زیپ رو میدوزیم به این صورت میشه. بعد قسمت انتها و ابتدای این زیپ رو با نخ بدوزید که سرزیپ از داخلش در نمیاد. بعد برای وصل کردن کناره به بدنه، این نکنید بافت کناره ما بود دیگه، الان داخلش من قسمتش آستر رو دوختم. دقیقاً از این قسمت که لبه آستر هست یه بافت از بدنه کیف میگیرم، یه بافت از کناره کیف. حالا از کناره کیف مثلا یه رج یا دو رج بیایم بالاتر به این صورت. بعد نخ اصلی رو وصل میکنیم، نخی که باش کیف رو بافتیم، نخ همرنگمون رو وصل میکنیم به این صورت و یک پایه اینجا میبافیم. حالا اینجا رو دقت کنید، یک خونه نکنید این نخ بیرونی از بدنه کیف رو و نخ داخلی از کناره کیف رو، این دوتا نخ رو بگیرید و پای بست بزنید. دوباره یکی از بدنه یکی از کنار، این دوتا نخ. پای کوتاه هم میتونید بزنید ولی خب پای بست تمیزتر میشه. به همین صورت دور تا دور تا کامل کناره به بدنه کیف وصل بشه. به همین صورت انجام بده. خب نکنید من یه طرف کناره رو به بدنه وصل کردم و به این صورت شد. حالا طرف دیگر رو هم به همین صورت نکنید. بافتتون رو دقیق اینجوری روی هم قرار بدید و از اینجایی که باید وصل بشه یک خونه از کناره یک خونه از بدنه بگیرید، نختون رو وصل کنید و مثل اون طرف که با پای بست وصل کردین این سمت رو هم با پای بست وصل کنید تا این قسمت که کیفتون کامل بشه. خب عزیزان، آموزش این کیف قشنگون هم کامل شد. امیدوارم که ببافین، لذت ببرین، نمونه بافتاتون رو برام بفرستین که به نام خودتون استوریش کنم و ممنون میشم که مثل همیشه حمایت کنید، لایک کنید، سیو کنید، واسه دوستاتون شیر کنید.